سال بعدی گفته نمودار مقابل برای 2 دهم مول گاز کامل رصد شده. گاز در هر چرخه چند جور گرما مبادله میکنه. آرام داده به ما 8، همونطور که میبینید ما این نمودار انتقال دادیم پای تخته که شما بهتر اونجا اونو مشاهده کنید. همونطور که میبینید بچه ها این فرایند همحجمه. خب میدونید کار توش صفره. این فرایند همفشاره. این فرایند همحجمه. دوباره کار توی این صفره و اینم همفشاره. خب گرمای کل رو میخواد. تو چرخه شما میدونید که دلتا یو کل صفره در هر چرخه، چون دمای اولی با دمای نهایی. پس نتیجه میگیریم که دبلیو کل با منفی کیو کل برابره. بنابراین اگر من کیو کل رو بخوام میتونم کار کل رو پیدا کنم. حالا خودتون حساب کنید 4 تا گرما باید ما حساب کنیم تا گرمای کل به دست بیاد. در صورتی که اگه از راه کار بریم فقط 2 تا حساب میشه. خب به جای اینکه 4 تا رابطه برای گرما بنویسیم تک به تک حساب کنیم جمع بکنیم، میایم کار کل رو که فقط 2 مسیرش حساب میشه اونم هم فشاره، میتونیم کار رو به دست بیاریم، کار کل رو که معادل گرمای کل هست. خب پس از اینجا گرمای ما میشه منفیه کار کل. یکی کار AB، فرآیند AB که هم فشاره، به علاوه کار C. این کیو کل به دست میاد. خب کیو کل حالا به دست میاریم. بچه‌ها نگاه کنید اینجا گرما چون دما کاهش پیدا کرده گرما منفیه، پس اینجا باید کار مثبت باشه. حالا ما می نویسیم منهای اینو داریم منفی NR دلتا تی آبی، اینم که مثبت در منفی منفی NR دلتا تی سده. خوبه بچه ها؟ حالا می نویسیم کیو کل. خب یه منفی اینجا داریم، حالا حساب میکنیم N اون داده 2 دهم منهای N 2 دهم آره 8. دلتا تیشو بچه ها از A رسیده به B چقدر کم شده؟ یعنی از 625 رسیده به 100، پس میشه منفی 500. اینجا هم یه منفی 500 میذارم. منهای دوباره Nمون 2 دهم آرمون 8. دلتا تی این قسمت بچه ها نگاه کنید از C به D، یعنی از 375 به 1875، یعنی 1500 تا زیاد شد. خب حالا حساب کن. عرضم بزرگ شما که میتونیم این 2 دهم ضرب در 8 رو که میشه 1.6 دهم رو فاکتور بگیریم. یه منفی در منفی میشه 500. یه 500 اینجا داریم. یه منهای 1500 هم اینجا داریم. اینم که یه منفی قبلش داشت. درسته بچه ها؟ خب این چند میشه بچه ها؟ بله 1000 منفی در این منفی میشه 1600 شد. درست شد بچه ها؟ 1600 جول میشه گرمای کل ما به جای اینکه. پس نکته این سوال اینه که ما به جای اینکه بیایم گرمای تک به تک رو حساب کنیم که گرمای کل به دست بیاد، مساحت داخل چرخ هم نمیشه. حواستون باشه ها، این نمودار ویته. بعضی موقع بچه ها اشتباه میکنن فکر میکنن مساحت هر چرخه کاره، فقط تو نمودار پیوه. بنابراین با شما اگه بخوای گرما رو حساب کنی 1 2 3 4 تا گرمای کل چه کاریه؟ ما میایم کار کل رو پیدا میکنیم، فقط 2 مسیره، 2 مسیر بعدی صفره که برابر گرمای کل خواهد. بریم گزینه ها رو با هم چک کنیم و سوال بعدی رو ببینیم. گزینه 4 جواب صحیح ما هست که انتخاب کردیم. و اما سوال بعدی، سوال بعدی گفته چرخه مقابل یک چرخه فرضی ماشین گرماییه. پس رفتیم تو مبحث ماشین های گرمایی. گفته اگه گرمای فرایند AB BC و CA به ترتیب گرماشون 25 125 منهای 75 جول باشد، بازده ماشین چند درصد است؟ شکل انتقال دادم پای تخته، این عدد رو روش می نویسم. با هم دیگه ببینیم چطوری میتونیم این مثال رو حل بکنیم.
گرمای این مسیر رو QAB رو داده بود 25، اینو داده بود 125 و گرمای اینو داده بود CA چقدر بچه ها؟ منفی 75. خب تو ماشین گرمایی ما چیا داشتیم؟ ماشین گرمایی ما میگفتیم که یه گرمای QH رو میگیره از چشمی گرم، یه بخشش رو به کار تبدیل میکنه، بقیهش هم میداد به چشمه سرد. درسته بچه ها؟ بازده رو داشتیم W به QH یا یک منهای QL به QH. اتای ماکس رو داشتیم که کارنو بود TL به TH. درسته بچه ها؟ خب حالا ما QH اون گرمایی که میگرفت، الان نگاه کنید اینجا گرما گرفته مثبته، اینجا گرفته مثبته، اینجا از دست داده، پس معلومه این الان QL است، این دوتا مجموعاً QH. پس QH ما در اصل جمع 25 و 125 میشه 150 جون، QL مون اینجا شده 75 جون. خب پس به عبارتی دبلیو مون که اختلاف این دوتاست میشه 75 جون. خب اتا رو میتونیم پیدا کنیم، دبلیو به کیو اچ اتا مون به دست میاد میشه 75 به 150 میشه 1/2، پس 50% بازده ما میشه. بریم گزینه ها رو با هم چک کنیم. خب عزیزان گزینه یک جواب صحیح ماست. میریم سراغ سوال بعدی. گفته یک ماشین کارنو بین دو دمای 280 و 360، این دمای چشمه سرده، این دمای چشمه گرم، این ماشین در هر چرخه 720 جول گرما از منبع دما بالا یعنی QH میگیرند، چند جول گرما به منبع دما پایین یعنی QL میدهد. خب رابطه کارنو رو که گفتم براتون می نویسیم و از اونجا با داشتن QH می خواهیم QL رو پیدا کنیم. نگاه کنیم. خب اتای ماکس تو چرخه کارنو بود یک منهای TL بچه به TH. اتا هم داشتیم یک منهای QL به QH. خب این دوتا رو مساوی هم قرار بدیم، یک ها که ساده میشه. به عبارت TL به TH برابر با QL به QH میشه. خب جایگزین میکنیم، از اینجا TL امونو داده 280، این داده 360، QL امونو میخواد و QH امونو هم داده 720، این در دو ضرب شده، اینم در دو، پس QL امون در میاد 560 شد. بریم گزینه ها رو با هم چک کنیم. بله مجدد باز گزینه یک جواب صحیح ماست. سال بعدی گفته توان مصرفی یک یخچال کارنو، پس سراغ یخچال رفتیم، بین دو دمای منفی 3 و 47، دمای چشم سرد و دمای چشم گرم، برابر 50 وات توانش در هر دقیقه یعنی 60 ثانیه، چند کیلوژول گرما به چشم گرم یعنی QH میدهد. خب رابطه های یخچال یه بار بنویسیم و شروع کنیم به حل این تست. ما توی یخچال یه ضریب عمل کرد داریم بچه ها، K بود، QL یعنی دمایی که از چشمه سرد میگرفت به W، W یعنی اون کاری که انجام میشد یا انرژی که مصرف میشد. خود توان مصرفی رو داشتیم W به T، از طرفی QH مونم بود W و علاوه QL و یکی هم کای ماکس رو داشتیم که مربوط به چرخه کارنو بود TL به TH منهای TL. خب اینا رابطه های مربوط به یخچال بود که براتون گفتم که حالا میخواییم بریم حلش کنیم. اول کای ماکسمون رو به دست بیاریم که داده بود. خب TL و دمای چشم سرد منفی 3 به علاوه 273 کنیم میشه 270.
اختلاف این دوتا اگر به علاوه 273 هم بکنیم، چون تغییرات سانتیگراد با کلوین فرقی نمیکنه، پس نیازی نیست دیگه اینجا تبدیل بکنیم، چون اختلافش رو میخواد. 47 منهای منفی 3، پس در میاد 27.5. خب حالا ما توان مصرفی هم داریم، زمان هم داریم، دبلیو هم به دست میاریم، میشه پی ضرب در تی، 50 ضرب در 60 میشه 3000 ژول. خب بریم حالا سراغ چی؟ عرضم حضور کیو اچ. خب ما کیو اچ رو بخوایم، دبلیو رو داریم، کیو ال رو باید پیدا کنیم، پس میذاریم تو این رابطه، کار رو داریم چند؟ 27.5. خب کیو ال هم بنویسم، کیو اچ منهای دبلیو تقسیم بر دبلیو. خب 27.5 بنویسمش اینجا بچه ها، مساویه با کیو اچ رو ندارم، دبلیو شد 3000. خب اینم که میشه منهای 1، میاد این طرف، بله میشه 27.5 به علاوه 1 مساوی با 3000 کیو اچ. خب این چند بچه ها؟ 5/5 با این میشه 32/5. 5/5 بله میشه 32/5. از اینجا کیو اچمون میشه 3000، ساده میکنیم 600. پس کیو اچمون میشه چقدر بچه ها؟ 2 × 0 = 12 = 18 19200 ژول، که به کیلو ژول میشه چقدر؟ بله 19.2 کیلو ژول. 19.2 کیلو ژول کیو اچ، گرمایی که این یخچال به چشمه گرم میده، چون یخچال گرما رو پس میده به صورت کیو اچ به چشمه گرم. 19.2 گزینه رو با هم چک کنیم. گزینه دو جواب صحیح ماست. میریم سراغ سال بعدی، بازم یه دونه دیگه از یخچال. میگه یک یخچال با ضریب عمل کرده 4 که مساحت داخل چرخه آن، مساحت داخل چرخه پیوش در اصل معرف کاره، مساحت داخل چرخه آن 2 کیلوژول است، به یک ماشین گرمایی تبدیل میکنیم. در هر چرخه چند کیلوژول گرما به فضای بیرون میداد؟ رابطه ای که براتون داده بودیم از یخچال که تبدیل میشه به یه ماشین گرمایی و بالعکس چی بود بچه ها؟ رابطه شو برگردیم نگاه کنیم توی درسنامه، براتون اینو گفتم، یه نگاه کنیم قبل از این سوال تو درسنامه این رابطه براتون قید شده. خب بچه رابطه ای که داشتیم کا برابر بود با 1 اتاوم منهای 1، رابطه ای که برای تبدیل یک یخچال به ماشین گرمایی یا بالعکس. خب ضریب عمل کرده به ما 4 داده، 1 اتاوم منهای 1 میاره میبر میشه 5 یک اتاوم، پس از اینجا اتا میشه 1/5. مساحت داخل چرخه یعنی دبلیومونم که داریم چی؟ 4 از میخوام 2 کیلوژول، بله. بعد گفته در هر چرخه چند جور گرما به فضا، یعنی کیو اچ و کیو ال رو میخواد، چون تبدیل شده به یک ماشین گرمایی کیو ال رو میخواد. خب اتامون بود بچه چی؟ 1 منهای کیو ال به چی؟ به کیو اچ. یا میتونیم کدوم بنویسیم؟ اتا میشه دبلیو به کیو اچ، ببینیم کدوم مناسب تره. اینو داریم 1/5، دبلیو هم داده 2، پس میتونم کیو اچ رو پیدا کنم. از اینجا کیو اچمون به دست میاد 10، پس کیو المون میشه 10 منهای 2 میشه 8 کیلوژول. اینم از این در مورد گرمایی، که یعنی این مثال در اصل خواسته تغییر یک یخچال به ماشین گرمایی رو نشون بده. بریم گزینه‌ها رو با هم چک کنیم. خب همونطور که می‌بینید گزینه 4 جواب صحیح ما. سوال بعدی ما گفته طی یک فرایند دستگاه 80 جول کار انجام میدهد. وقتی دستگاه کار انجام میده یعنی حجم دستگاه زیاد میشه، یعنی کار محیط منفیه، یعنی کار از دست میده دستگاه. پس وقتی دستگاه کار انجام میده یعنی حجم دستگاه زیاد میشه،
پس در نتیجه انرژی درونیش باید کم بشه، چون انرژیشو به صورت کار از دست داده و انرژی درونی 120 جول اضافه شده. پس معلومه اینجا گرمایی بیشتری بوده. این فرایند میتونه یک فرایند چی باشه؟ خب هم حجم که نمیتونه باشه، چون تو فرایند هم حجم کار انجام نمیشه. بی در هم نمیتونه باشه، چون تو بی در فقط دلتایو با کار برابر بود که اینجا دلتایو. پس بعد فرایند ما هم فشار باشه، یا گزینه دو یا گزینه 4. خب بنویسیم رابطه رو ببینیم کدوم درسته و گرمای مبادله شده باید چقدر. خب قدر مسلم گرما باید بیشتر باشه، یعنی گزینه 3 صحیحه. حالا با این حال می‌نویسیم پای تخت، نگاه کنیم. خب بچه‌ها گفته کار انجام میده، دبلیومون شد منفی 80، دلتایومون گفته 120. خب دلتایو طبق قانون اول ترمودینامیک دبلیو به علاوه کیو بود، این 120 مثبت، دبلیو منفی 80، پس کیومون میشه چقدر؟ 200. فرآیند هم فشاره و گرمای مبادله شده 200. گزینه ها رو که دیدیم، گزینه 3 صحیح بود. باز دوباره چک میکنیم. بله فرآیند هم فشار میتونه باشه و 200 جول هم اینجا در اصل گرما مبادله شده. میریم سراغ سال بعدی. سال بعدی بچه ها گفته یک چرخه فرضی مطابق شکل از سه فرآیند همدما، بیدرا و همحجم همونطور که میبینی تشکیل شده. تو مثال قبلی دیدیم که اگر از یه نقطه شروع میکردیم، اونی که شیبش بیشتر بود فرآیند بیدرا بود. پس بیدرا، همدما و همحجم تشکیل شده است. چند مورد زیر صحیح است. در این چرخه اندازه کار بیدرا با گرمایی که در فرآیند همحجم برابر. بعد دیدیم که تو اون مثال کار فرآیند بیدر رو با گرمای فرآیند همحجم برابره. تا اینجا یک درست. یک چرخه میتونه، این چرخه میتونه چرخه یک ماشین گرمه. ماشین گرمه جهت چرخش ساعت گرده. پس چون گرما میگیره و کار چیکار میکنه؟ پس میدین کار منفیه. پس اینم دوتا مورد شد. در فرآیند همدما گرمای QL از فرآیند همحجم گرمای QH رو مبادله میکنه. یعنی الان اینجا در نظر بگیریم، اینجا گرما میگیره، این فرآیند فرآیند بیدره بود، گرما مبادله نمیکنه و آبه که فرآیند چی بود؟ همدما بود، یه جا گرما میگیره یه جا گرما از دست میده. پس QL ما اینجاست، QH ما اینجاست. پس گفته در فرآیند همدما گرمای QL و در فرآیند همحجم QH. پس تا اینجا 3 تا درست و دمای نقطه A بیشتر از دمای نقطه سیه. خب ما دیدیم که تو فرآیند بیدر رو بچه ها وقتی که حجم گاز افزایش پیدا میکنه، چون گرما مبادله نمیکنه گاز سرد میشه، پس دمای A نمیتونه از دمای C بیشتر باشه، چون اینجا تو این فرآیند بیدر رو گرما مبادله نمیشه. چون گرما مبادله نمیشه افت دما شدیده، یعنی از سیت A دما کاهش پیدا میکنه، اینجا برعکس گفته دما بیشتر میشه که این غلطه. پس تا اینجا 3 تا درست، گزینه 3 خواهد بود. خب سوال خوبی بود. بریم سراغ سوال بعدی. میگه در یک چرخه که بین دو دمای 0 و 91 درجه سلسیوس کار میکنند، مبادله گرما در یک چرخه به صورت QL رو داده، QH رو داده، کدام گزینه صحیحه؟ خب این دوتا دما، از روی این دوتا دما ما میتونیم اتای ماکسیموم، یعنی همون بازده کارنو رو به دست بیاریم. میدونیم که توی بحث ماشین های گرمایی ما میگیم که غیر ممکنه که یک چرخه همه گرمای دریافتی رو به کار تبدیل کنه و همینطور در چرخه کارنو ما هیچ ماشین گرمایی نداریم که بازدهش از بازده چرخه کارنو بیشتر باشه. پس من این بازده رو حساب میکنم، چون W QH اون معلومه، پس یعنی QL و QH اون معلومه، دبلیمون هم مشخص میشه که 2 کیلو جوله. میخواییم ببینیم که آیا این یه چرخه است مربوط به یک یخچاله، مربوط به یک ماشین گرمایی. چون QL رو از دست داده 4 کیلو جول، میبینید تو قدر مطلق داده، این باید قطعا اینو گرفته، اینو از دست داده، این باید ماشین گرمایی باشه. پس این یک ماشین گرمایی، یا گزینه 2 یا گزینه 4. دقت میکنین؟
بعد چون بین دو تا دما هست، ما میخوایم ببینیم اصلا این قابل ساخت هست یا نه. کی قابل ساخته؟ که بازده این ماشین باید از بازده کارنو کمتر باشه یا حداقل برابر باشه. خب من الان بازده رو از روی این پیدا میکنم، بازده رو از روی این پیدا میکنم، ببینیم گزینه 4 ما درسته یا گزینه 2مون درسته. خب اینجا بازده رو به ما چند در میاره؟ دبلیو مون چند شد بچه ها؟ 2 شد. اتا بود نسبت دبلیو به کیوش، یعنی 2/6 میشه 1/3. خب این بازده رو 1/3 نشون میده. اما یه مشکلی که هست، آیا ببینیم این بازده از این بازدهی که چرخه کارنو داره بیشتره یا کمتره؟ پس من لازمه این بازده رو به دست بیارم، بازده ماکسیموم به دست میاریم، بعد ببینیم که اصلا این ماشین قابل ساخت هست یا نه. نگاه کنیم. اتای ماکس میشه 1 منهای تی ال به تی اچ، درسته بچه ها؟ خب این بازده رو به دست میاریم، چون هیچ ماشین گرمایی نمیتونه بازدهش از بازده ماشین کارنو بیشتر باشه. خب این 0 داده، به علاوه 273 میکنیم، و اینم 91 داده، به علاوه 273 میکنیم. خب پس اتای ماکسمون 1 منهای بچه ها، این 273 خودش 3 تا 91ه، این هم 3 تا 91. پس بالا اگر 3 تا 91، پایین 4 تا 91، پس میشه 3/4. 1 منهای 3/4 میشه 1/4، یعنی 25%. خب حالا اون بازده ای که ما حساب کردیم نسبت W به QH مون، یا شد 1 منهای QL مون به QH، به دست اومد چند؟ بچه ها نگاه کنید، 1 منهای QL مونو داده بود 4، این هم داده بود 6، این میشه 2/3 شده 1/3. خب این بازده حدودا نزدیک چقدر میشه؟ 33%، ولی بازده کارنو 25% بیشتر نیست. پس معلومه همچین ماشین قابل ساخت نیست. ما ممکنه 1/3 به دست بریم، ولی همچین ماشینی با توجه به این دوتا دما کار میکنه نمیتونه بازدهش از 25% بیشتر باشه. پس نتیجه میگیریم که ساخت این ماشین محاله، غیر ممکنه. باز اینا رو با هم چک کنیم. خب بچه ها ممکنه این گزینه رو انتخاب کنم، بگه آقا بازده رو داده 1/3، ولی ما دیدیم که بازده نمیتونه از بازده کارنوی که بین این دوتا دما کار میکنه بیشتر باشه، که اینجا این بازده بیشتر از اون بازده کارنوی، پس این ماشین قابل ساخت نیست، گزینه 4 رو باید انتخاب کنیم. سوال بعدی بچه ها باز در مورد یخچال گفتی. یکی یخچال میتونه دمای منفی 3 رو ثابت نگه داره، اگه دمای فضای اتاق 24 درجه باشه این یخچال حداقل چند کیلووات ساعت انرژی الکتریکی مصرف میکند تا دمای 2 کیلوگرم آب صفر رو به یخ صفر تبدیل کنه. LF هم 360 جول بر گرم گرفته. خب پس اینجا الان گفته چند کیلووات ساعت انرژی الکتریکی، انرژی الکتریکی ما W بود. نگاه کنیم پای تخته. خب دمای اولیه‌مون TL‌مون منفی 3 بود، به علاوه 273 میکنیم، میشه 270 درجه کلوین. دمای چشمی گرمون 24 بود که به علاوه 273 اگه لازم باشه، حالا هر عددی در اومد نیازی نیست. عرضم حضور شما که میتونیم کای ماکس رو پیدا کنیم بچه ها. چی بود؟ بله TL، TH منهای TL. چرا من اینجا تبدیل نکردم؟ چون اینجا اختلاف سانتیگراد، تغییر سانتیگراد با کلوین فرق می‌کنه. کای ماکس رو به دست میاریم. TL مون شد 270، اختلاف اون دوتا دما میشه 27. پس نتیجه میگیریم که ضریب عمل کرده ما در بی حالت بیشینه 10. خب از اونجا ما میتونیم ببینیم که QL مون هم به دست بیاریم، که اینجا این QL این گرمایی که از آب دریافت شده، این هم میتونیم تو قدر مطلق گذاشتیم دیگه، این انجماده، چون آب صفر رو به یخ صفر تبدیل کرده MLF. خب QL مون رو اینجا به دست میاریم،
اممون بوده 2 کیلوگرم، LF مون هم بوده 360، این کیلو جول بر کیلوگرم یا جول بر گرم، پس میشه 720 کیلو جول. 720 کیلو جول گرمایی که از آب گرفته میشه. خب با توجه به اینکه ضریب عمل کرده ما کا بود QL به W، اینم داریم 10، QL مون هم در آوردیم 720، W مون از اینجا در میاد 72 کیلو جول. خب بچه هر کیلو وات ساعت 3600 کیلو جوله. چرا بچه ها؟ کیلو که اینجا داریم، کیلو کیلو وات ساعت، اینجا کیلو جول، پس اینا فقط ساعت 3600 ثانیه است. بنابراین اگر من بخوام اینو تبدیل کنم باید چیکار کنم؟ 72 رو به 3600 تقسیم کنم که این به 36 دو، این به 36 میشه 200 کیلو وات ساعت. با هم دیگه چک میکنیم. سوال خیلی سوال خوبی بوده بچه ها. نگاه کنیم گزینه رو. همطور که میبینید گزینه دو جواب صحیح است. چرخه شکل مقابل برای یک ماشین گرمایه فرضی ترسیم شده است. بازده این ماشین کدام است؟ CV و CP رو داده، شکل رو انتقال دادم روی تخته، با هم نگاه میکنیم. بچه بازده رابطه چی بود؟ اتا W به QH، ماشین گرمایه. خب W ما این اسم مساحت داخل چرخ است. اینجا تو این مسیر گرما میگیره، این QH ماست. این مسیر QC ماست که از دست میده. QC یا QL فرق نمیکنه. خب W رو از مساحت داخل چرخه، پس S ما برابر با W. نگاه کنید بچه ها، این لیتر داده، این 16 هم ضرب داره، این هم که چند؟ بله 1.5. پس W ما فقط یه دو تمام دو بچه، برای چی؟ یه اتمسفر دو تمام 5 داره، یه لیتر هم دو تمام منهای 3 داره، پس یه دو تمام دو 6 رو در این ضرب کنیم 9 دهم ضرب در 100 میشه 90، پس میشه 90 شو. درسته؟ 90 جور میشه کار. حالا بریم سراغ گرمای QH. گرمای QH این فرایند هم حجمه، میشه 3/2 V دلتا P. این فرایند هم فشاره، میشه 5/2 P دلتا V. خب QH رو حساب میکنیم، 3/2 رو چه به حسابته؟ بله 14. چه تغییری؟ 1.5. بله 5/2 رو چه پی ثابته بچه؟ 2. یه دلتا وی هم داریم از 14 تا 1 که میشه 16. همه شون هم یه دبه توان 2 دارن، برای چی بچه ها؟ گفتم براتون، چون پاسکال و لیتر باید تبدیل بشه. خب حساب میکنیم، این که با این ساده میشه، میشه 2/10. 3 ضرب در 2 میکنیم بچه ها، 3 رو ضرب در 2 میکنیم، 6 ضرب در 15 میکنیم، میشه 90 که دو رقم اشار داره، این مال این QH ما. بله علاوه این 2 با این 2 میره، این هم که میشه 3 ضرب در 1/2. خب پس اینجا QH ما 3/9 میشه چند بچه ها؟ 390 جو. حالا قرار میدیم توی بازده، ببرم بالا بنویسم اشکال نداره بچه ها؟ بله W 90، این هم که شد 390. خب به 3 ساده میشم، آره صفراری که بزنیم به 3 هم ساده کنیم، میشه 3/13. بازدهمون 3/13 میشه. بریم گزینه ها رو با هم چک کنیم.
بله، گزینه دو جواب صحیح ماست که بازده این ماشین گرمایی به دست میاد. سال بعدی بچه گفته نمودار مقابل برای مقدار گاز کامل تک اتمی ترسیم شده، گرمایی مسیر ABC چند ژول است؟ خب نگاه میکنید، یه مسیری که ABش مشخص نیست، جز اون چهار فرایند ویژه نیست، ولی BC فرایند هم فشاره. این شکل سوال رو انتقاد دادم پای تخته، فقط چی همون میخواییم؟ گرمای مسیر ABC رو نگاه کنیم. پیدا کردن گرمای این مسیر خیلی سخته، چون ما نمیدونیم جزء کدوم یکی از اون چهار به اصطلاح فرایند ویژه است، یعنی مشخص جزء اون چهار تا نیست. حالا ما میخواییم گرمای این مسیر رو پیدا کنیم. بیایم یه کاری کنیم، میگیم تو مسیر ABC دلتا U کل ما ببینیم چقدر در میاد. اگه دلتا یومون رو به دست بیاریم یه مقدار این راه ساده تر میشه. دلتا یو به دمای نقطه اول آخر بستگی داره. دما هم رابطهش چی بودی؟ اینو میخوام تو ذهنتون بچه ها، پیوی به NR. NR که ثابت. خب پیوی اولمون چنده بچه ها بگید؟ 7/3 ضرب در 3 میشه 7. پیوی آخرمون هم میشه 1/7. پس معلومه دمای ابتدا و انتها یکیه. چون دمای ابتدا و انتها یکیه، پس دلتاییو ABC کلن صفره. یه برآورد ساده است. این کارو تو تمام این نمونه سوالا انجام بدید. اگه دیدید یه مسیر نامشخصی توش هست که پیدا کردن کار یا گرمش سخته، بیایم چیکار بکنیم؟ بیایم اینطور در نظر بگیریم که خب این مسیر ببینیم دمای اول و دمای آخرش چقدره. دمای اول و آخرش مشخص میشه PV به NR. NR که ثابته، PVهاشون رو مشخص میکنیم. P 7/3، این هم 3 میشه 7، این هم که 1/7. پس نتیجه میگیرم که TA با TC یکیه، در نتیجه دلتاییو ABC مون صفره. وقتی دلتاییو صفره یعنی اندازه W منفی Q، یا Q میشه منفی W. پس من اگه گرمای مسیر ABC رو بخوام، میام کار ABC رو حساب میکنم. کار ABC هم مساحت زیر نموداره. یه مستطیل داریم اینجا، یه دونم زوزنقه اینجا داریم. نگاه کنیم. اگر من کار این مسیر رو پیدا کنم، مسیر ABC رو، در اصل گرما رو به دست آوردم. خیلی راحت. دیگه نیاز نیست این رابطه رو بنویسم. خب پس کیو ABC مساویه یه زوزنقه. چون همه حجم ها زیاد شده، کار منفیه. منفی در منفی، پس گرما مثبت میشه. خب یه زوزنقه اینجا داریم. قاعده بزرگ 7/3، قاعده کوچیک 1/7، 1 هم می‌نویسم 3/3، اشکال که نداره، تقسیم بر 2، ضرب در ارتفاعمون هم که 1ه. این مال این قسمت، البته یه دو توان 2 هم داره ها بچه، حواسمون باشه. این اتمسفره، این لیتره. یه دو توان 5 مال اتمسفر به لیتر به پاسکاله، یه دو توان منهای سر مثل لیتر به متر مکعبه. پس آخر سر این کارو میکنم، اون آخر سر یه ضرب در دو توان. حالا میمونه یکی، این چنده بچه ها؟ 3 ضرب در 1، درسته بچه ها؟ 4 تا 7 3، اینم که 1. خب اینم مال این، یه در به توان 2 هم میذارم. خب این چند میشه بچه ها؟ 10/3 میشه 10/6 5/3. پس یه دونه 5/3 دارم، یه دونه هم اینجا 3 دارم که میتونم بگم 9/3. درسته بچه ها؟ خب بعد حاصلش هم یه در به توان 2 دارم، میشه 14، میشه 1400/3. چقدر جالب این گرما به دست اومد. یک از سوالای خیلی خوب برای شما عزیزان که من انتخاب کردم، گروهمون انتخاب کرده تا شما استفاده ببرید. بریم گزینه‌ها رو با هم چک کنیم. ها
همونطور که میبینید گزینه دو جواب صحیح ماست. میریم سوال سال بعدی. سوال دیگه انتخاب کردیم، میگه حجم گازی را طی سه فرآیند هم فشار هم دمو و بیدر را به دو برابر مقدار اولیه میرسانیم، چه تعداد از مطالب زیر صحیح است؟ خب هم فشار هم دما و بیدر رو به دو برابر مقدار اولیه چی حجمو؟ کاهش انرژی درونی در فرآیند بیدر رو بیشتر از دو فرآیند دیگر است. انرژی درونی در هر فشار افزایش می‌یابد و در بیدر رو کاهش. دما در هر سه فرآیند به یک اندازه تغییر می‌کنند. در هر سه فرآیند انرژی درونی به یک اندازه تغییر می‌کند. سوال خوبیه بچه. من نظرم اینه که بیایم اینو مشخص بکنیم، رسمش بکنیم، به نفع شماست چون راه ساده تری رو براش خواهیم داشت. پس بریم سراغ این که اگه بخوایم این سه فرایند رو برای افزایش حجم رسم کنیم چه کار باید بکنیم. رسم کنم سه فرایند هم فشار هم دما و بیدر رو حجمش رو دو برابر میکنیم. نگاه کنیم. خب انتخاب میکنیم. اینجا رو ببینید بچه ها. این وی این پی. خب طی فرآیند هم فشار حجم رو به دو برابر می‌رسونیم، یعنی اینجا وی اینجا میشه دو وی. طی فرآیند هم دما و طی فرآیند بیدر رو چی بهش بیشتره؟ این بیدر رو، این هم دما و این هم فشار. خودتون بگید. خب گزینه یکیش گفته کاهش انرژی درونی در فرآیند بیدر رو بیشتر از دو فرآیند دیگر است. بله، چون دما خیلی پایین تر قرار میگیره. نگاه کنید. اینجا ما دمامون افزایش پیدا میکنه. اینجا دما ثابته. ولی اینجا چون گرما مبادله نمیکنه گاز سرد میشه. دماش پایین میاد. پس گزینه یکمون صحیحه. افت دما تو این بیشتره. تو این دما تغییر نمیکنه. یعنی تو این دلتا تیمون منفیه. تو این دلتا تیمون صفره. تو این دلتا تیمون مثبته. خب گزینه دو. پس یکی گزینه یکمون صحیح شد. گزینه دو گفته انرژی درونی در همفشار افزایش می‌یابد و در بیدر رو کاهش. بله، انرژی درونی چون دما اینجا زیاد شده اینجا کاهش بده، پس انرژی درونی تو این زیاد میشه تو این کاهش. پس دو تا گزینه درست شد. ب پ گفته دما در هر سه فرآیند به یک اندازه. خب قطعا نیست. پس تا اینجا دو تا درست داریم. در هر سه فرآیند انرژی درونی به یک اندازه تغییر می‌کند. خب چون دلتا تیا به یک اندازه نیست، دلتا یو اونم، پس دو تا گزینه میتونه درست بشه. باز جوابا رو یه چک کنیم بچه. دوباره نگاه کنیم برای اینکه چون سوال جلوی شما نبود. کاهش انرژی درونی در فرآیند بیدر رو بیشتر از انرژی در دو فرآیند دیگه است. بله، تو همدما که اصلا کاهش نداشت، ولی توی بیدر رو از همشون انرژی درونی چون دماش کاهش پیدا میکنه. انرژی درونی در همفشار افزایش می‌یابد، درست بود چون دما زیاد می‌شد، و در بیدر و کاهش، درست بود چرا؟ چون دما کم شد. دما در هر سه فرآیند به یک اندازه تغییر کرد، دیدیم که نبود، و در هر سه فرآیند انرژی درونی به یک اندازه تغییر می‌کنه. خب قطعا این غلط باشه، اینم غلط خواهد بود. پس تا اینجا دو تا گزینه درست داریم و گزینه دو ما میشه.